This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 30. 1. چی از من میخوای؟ 2. ببینیم بچه چی میخواد. 3. او میداند چه میخواهد؟ 4. تا آنجا که من میدانم آنها این ماشین کهنه را نمیخواهند. 5. نمیدونم چی میخوام. 6. هر چه میخواهی به من بگو. 7. آنها از شما چه میخواهند؟ 8. شما از پدرتان چه میخواهید؟ 9. ببخشید آقا، چقدر پول میخواهید؟ 10. بچه مادرش را میخواهد. 11. هر چی خواست بهش دادم. 12. او نمیدانست چه میخواهد. 13. من اسم شما را میدانم ولی شما اسم مرا نمیدانید. 14. آنها میدانند من کیم؟ 15. او هیچ چیز نمیداند.